من از صمیم قلب خود مطمئن بودم که پسرم میشنود و حرف میزند. لابد میپرسید چگونه. مطمئن بودم که باید راهی وجود داشته باشد و مطمئن بودم که میتوانم این راه را بیابم. به یاد حرفهای امرسون کبیر افتادم. به هر چه بنگرید درسی از ایمان هست. به تنها چیزی که نیاز داریم اطاعت است. برای هر کدام از ما راهی وجود دارد. اگر خوب گوش دهیم کلمات مناسب خود را میشنویم. کلمات مناسب، میل و اشتیاق از هر چیزی مهمتر است. من آرزو کردم که پسرم ناشنوا و لال نماند. لحظه ای از این اشتیاق غافل نماندم. چه کاری از من ساخته بود؟ باید راهی میافتم تا ذهن کودک را به روی اشتیاق خود میگشودم. باید صدایم را بدون گوشهای بیرونی او به ذهنش میرساندم. باید وقتی فرزندم به قدر کافی بزرگ میشد تا با من همکاری کند ذهنش را از اشتیاقی سوزان پر می کردم. آنچنان سوزان که طبیعت با روشهای خود بتواند این اشتیاق را به حقیقتی جسمانی مبدل سازد. حادثه ای که یک زندگی را متحول کرد. ما یک دستگاه ضبط صوت خریدیم. وقتی فرزندم برای نخستین بار صدای موسیقی را شنید به وجد آمد. در یک مورد نواری را به تکرار گوش داد. در برابر ضبط صوت ایستاد. دندانهایش را به لبه ضبط صوت نگاه داشت. از این کار او سر در نیاوردم. سالها گذشت تا فهمیدم استخوان‌ها می توانند صدا را به گونه‌ای به انسان‌ها منتقل سازند. کمی بعد از آن که او ضبط صوت را برای خود برداشت، دریافتم که اگر با لبانم استخوان پشت گوش او را لمس کنم و با او حرف بزنم به راحتی متوجه حرفهایم می شود. وقتی مشخص شد او می تواند صدای مرا به خوبی بشنود، بیدرنگ میل به شنیدن و حرف زدن را به او انتقال دادم. به زودی دریافتم که فرزندم از اینکه شبها قبل از خواب برایشان داستان تعریف کنم لذت می برد. به همین دلیل برای او داستان سرایی می کردم تا به اعتماد به نفس، به تصور و به میل شنیدن و طبیعی بودن او کمک کند. به خصوص یکی از این داستانها را هر بار به شکلی برایش تعریف می کردم. میخواستم در ذهنش این اندیشه را بکارم که ناراحتی جسمانی او یک دارایی بزرگ بود که ارزش فراوان داشت و به رغم این حقیقت که تمام فلسفه‌ای که من بررسی کرده بودم به درستی نشان میداد که